در این ویدیو میخوایم ببینیم یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید چقدر به شما پرداخت میکنه و چه عواملی روی درآمد شما تاثیر میذاره و همچنین جدیدترین آپدیت های یوتیوب رو بررسی میکنیم. در ابتدا باید با مفاهیمی مثل CPM و RPM آشنا بشید. CPM چیست؟ به طور ساده CPM هزینه‌ایه که یوتیوب به ازای هر 1000 بار نمایش آگهی از آگهی دهنده دریافت میکنه و RPM درآمدیه که شما از یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید دریافت میکنید. اگر انالیتیکس کانالتون رو نگاه کنید متوجه میشید که دو نوع CPM داریم. پلی بک بیسد CPM و CPM. CPM هزینه‌ایه که آگهی دهنده برای هر 1000 ایمپرشن آگهی پرداخت میکنه و پلی بک بیسد CPM هزینه‌ای که آگهی دهنده برای هر 1000 بار پلی شدن ویدیو و نمایش آگهی پرداخت میکنه که معمولاً پلی بک بیسد CPM بیشتر از CPM هست، چون همونطور که گفتیم هزینه‌ای هست که آگهی دهنده برای هر 1000 بار پلی شدن ویدیو که آگهی نمایش داده میشه پرداخت میکنه. پس ممکنه تعداد آگهی بیشتری هنگام پلی شدن نمایش داده بشه. ایمپرشن چی هست؟ ایمپرشن تعداد دفعاتی هست که یک مخاطب تامنیل ویدیو شما رو میبینه که میتونه در بسترهای مختلفی تامنیل شما رو ببینه، مثل نتیجه سرچ، در ریکامندیشن ها، یعنی وقتی که ویدیو شما ساجست میشه، در آپ نکست وقتی که ویدیو شما در قسمت آپ نکست بعد از یک ویدیو دیگه قرار داده میشه، و یا در فیدز، جایی که سابسکریپشن فیدز هست، یعنی اینکه کانال هایی که سابسکرایب کردی رو توی سابسکریپشن فیدز میتونید ببینید یا قسمت واچ لیتر علامت گذاری کردید. چه موقع یوتیوب ایمپرشن رو حساب میکنه؟ وقتی که مخاطب برای حداقل 1 ثانیه تامنیل شما رو ببینه و همچنین حداقل 50% از تامنیل قابل مشاهده باشه در صفحه. یوتیوب درآمد ویدیوهای افقی رو چطور محاسبه میکنه؟ اگر شرایط مانیتایز رو پر کرده باشید و کانالتون رو به ادسنس متصل کنید، درآمدزایی شما شروع میشه. درآمد شما از تبلیغاتیه که روی ویدیو نمایش داده میشه که اگر ویدیو شما بیشتر از 8 دقیقه باشه میتونید تعداد این آگهی ها رو افزایش بدید. به طور کلی 45% از هزینه‌ای که یوتیوب از آگهی دهنده دریافت میکنه متعلق به یوتیوب هست و 55% از اون درآمد به شما تعلق میگیره. از این 55% درآمد مبلغی بابت بازدیدهای آمریکا در ادسنس کسر میشه که این درصد بین 0 تا 30% هست، بستگی داره به کشوری که ادسنس ساخته میشه، و همچنین مالیات بر درآمد کشوری که در اون زندگی میکنید از درآمدتون هم کسر میشه. در مورد درآمد آگهی گفتیم که سهم یوتیوبر 55% هست، ولی برای موارد دیگه مثل ممبرشیپ، یوتیوب پرمیوم، سوپر تانکس، سوپر استیکر، سوپر چت، این درصد 70% و 30% سهم یوتیوب هست که ممکنه یوتیوب به جای 30% تا 50% رو هم کسر کنه. مثلا اگر که کسی سوپر تانکس رو با موبایل آیفون زده باشه، اپل هم 1% از درآمد سوپر تانکس رو برمی‌داره. چه عواملی روی RPM تاثیر میذارن؟ اولین عامل و مهمترین عامل موضوع ویدیو شما هست یا همون نیشی که انتخاب میکنید. مثلا موضوع آشپزی، ریاکت، فیتنس، موزیک، کمدی، سرگرمی، گیمینگ، اینها معمولاً RPM پایینی دارن
ولی استثنایی هم داریم، مثلا کانال های گیمینگی داریم که RPM بالایی دارن، یا حتی کانال های موزیکی داریم که RPM بالایی دارن که معمولا کانال های بزرگی هستن. نیچ یا همون نیشی که انتخاب میکنید روی RPM تون تاثیر میذاره. مثلا موضوعاتی مثل Make Money Online، سوشال مدیا مارکتینگ، فایننس، educational، آموزشی، فوتوگرافی اند فیلم میکینگ، این موضوعات معمولا RPM بالایی دارند. عامل دوم این که بازدید کننده شما از چه کشوری هست. اگر بازدید کننده شما از کشورهایی مثل آمریکا، انگلیس، آلمان باشه، یعنی از کشورهایی که ثروتمند هستن و یا قدرت خریدشون بالا هست، RPM ویدیو شما بالاتر میره. ولی مثلا اگر بازدید کننده شما از هند باشه، RPM ویدیو شما پایین تر میاد. و اینکه مکانی که شما از تنظیمات انتخاب میکنید هیچ تأثیری روی RPM شما نداره. یعنی مکانی که انتخاب میکنید و مکانی که ویدیو آپلود میکنید تأثیری روی RPM نداره. عامل سوم سن و جنسیت بیننده. مثلا وقتی شما بازی روبلاکس رو انجام میدید مخاطب‌های کم سن و سالی دارید، ولی وقتی بازی استیل دیویژن رو انجام میدید مخاطبای بزرگسالی دارید و این روی RPM شما تاثیر میذاره. آگهی دهنده علاقه داره برای مخاطبی که بزرگسال هست آگهی نشون بده و مبلغ بیشتری رو میپردازه. عامل چهارم طول ویدیو هست. ویدیوهای طولانی تر RPM بالاتری دارن. ولی شما باید این نکته رو در نظر داشته باشید که طول ویدیوی شما باید به اندازه‌ای باشه که مخاطب علاقه داشته باشه که ویدیو رو نگاه کنه. یعنی نباید بی‌مورد ویدیو رو بلند بسازید. عامل پنجم تایم آف یر، یعنی چه زمانی از سال شما ویدیوتون رو پست میکنید. در برخی از ماه‌ها که تعطیلات هست مثل نوامبر و دسامبر، آگهی دهنده پول بیشتری رو برای تبلیغات در آخر سال پرداخت میکنه و شما توی این 2-3 ماه آخر سال میتونید تعداد ویدیوهای بیشتری رو منتشر کنید که درآمد بیشتری کسب کنید، چون RPM توی این 2-3 ماه آخر سال بالا میره. عامل ششم درآمدهای جانبی یوتیوب مثل یوتیوب پرمیوم، سوپر تانک، سوپر استیکر، سوپر چت، ممبرشیپ، شاپینگ RPM رو بالا میبره. نکته مهمی که در اینجا باید بهش اشاره کنم این هست که RPM ویدیوهای مختلف توی کانال متفاوته، چون این عواملی که نام بردم روی RPM تاثیر میذاره. ممکنه یک ویدیو شما از هند بازدید بگیره، یک ویدیو شما از آمریکا بازدید بگیره. قطعاً RPM های مختلفی خواهند داشت. پس اینکه RPM یک کانال رو بخوایم پیش بینی کنیم کار بسیار سختیه، چون حتی 2 کانال که موضوع مشابه دارن RPM های بسیار متفاوتی میتونن داشته باشن و اینکه لزوماً همیشه RPM نصف CPM نیست و میتونه خیلی کمتر از CPM باشه. یوتیوب درآمد ویدیوهای شورت یا همون ویدیوهای کوتاه رو چطور محاسبه میکنه؟ درآمد ویدیوهای شورت از آگهی‌هایی که بین ویدیوهای شورت نمایش داده میشه جمع‌آوری میشه و در یک ظرف جمع میشه. از این درآمد 55% سهم یوتیوب هست و 45% سهم یوتیوبر، که این دقیقاً برعکس ویدیوهای افقی هست. سهم شما 45% از درآمده که بر اساس تعداد ویو شورت ویدیو شما در هر کشور هست. از این 45% اگر از موزیکی که کپی رایت دار هست استفاده کرده باشید، درصدی از درآمد به صاحب موزیک تعلق داره. مثلا اگر یک موزیک استفاده کرده باشید 50% درآمد شما به صاحب موزیک تعلق میگیره. اگر 2 موزیک استفاده کرده باشید 33% از درآمد به شما تعلق میگیره.
اگر از ویدئو یا صدای یک شورت ویدئو دیگه استفاده کرده باشید، درصدی از درآمد شما به صاحب اون اثر تعلق میگیره. اگر مخاطب شما یوتیوب پرمیوم رو فعال کرده باشه، یوتیوب 45% از درآمد پرمیوم رو به شما پرداخت میکنه. اگر به طور کلی RPM شورت ویدئو رو با ویدئوهای بلند مقایسه کنید، میبینید که خیلی RPM پایین تری دارن. استثناءاتی داریم، کانال های شورت ویدئویی که فقط شورت ویدئو پابلش میکنن و بازدید میلیونی میگیرن و درآمد بسیار عالی دارن. مثلا این کانال برای یک شورت ویدئو که 3 میلیون بازدید داشته $99 دریافت کرده. بعضی وقتها شورت ویدئو رو که منتشر میکنید در قسمت ریستریکشن نوشته میشه شورت پالیسی. این به این معنی هست که صاحب موزیک، صاحب اثر بتونه بفهمه کجا موزیکش استفاده شده. همچنین قسمتی از درآمد شورت ویدئو شما به صاحب اثر تعلق میگیره. مانیتایز این نوع شورت ویدئوها مشکلی نداره، ولی این رو بدونید که صاحب اثر هر وقت بخواد میتونه کلیم بذاره روی شورت ویدئو شما یا حتی استرایک. در اینجا جدیدترین آپدیت های یوتیوب رو بیان میکنم. مهمترین آپدیت مربوط میشه به 31 جولای که از اواخر جولای اگر کانالی دیمانیتایز بشه، مانیتایز ویدئوهاش خاموش نمیشه و 1 هفته فرصت دفاع داره. اگر دفاعیش رد شد که از YPP خارج میشه و مانیتایز ویدئوهاش خاموش میشه و 90 روز بعد میتونه درخواست بده. ولی اگر پذیرفته شد که به کارش ادامه میده. قبلا به این صورت بود که اگر کانالی دیمانیتایز میشد، مانیتایز ویدئوهاش خاموش میشد و خب توی این چند روز که حالا دفاعی بررسی بشه و دوباره تایید بشه، درآمدش رو از دست میداد. پس این یک آپدیت بسیار عالی هست از طرف یوتیوب. اگر احتیاج داشتید به فیلم دفاعی، میتونید به ایمیل من پیام ارسال کنید. آپدیت بعدی در مورد موزیک هست. اگر شما یوتیوب پرمیوم دارید و به موسیقی گوش میدید، میتونید از این به بعد به موزیک یا پادکست در ساعت‌های هوشمند گارمین گوش بدید. آپدیت بعدی در مورد گوگل پادکست هست که کاربران اکنون میتونن به راحتی اشتراک خودشون رو به یوتیوب میوزیک منتقل کنن و یا هر برنامه پادکست دیگری و همچنین ریاکشن در تمام پلتفرم ها فعال هست. آپدیت بعدی در مورد شورت ویدئو هست که ادیورز اضافه شده، البته برای کسانی که پرمیوم هستن در حالت تست هست. آپدیت های جدید معمولا ابتدا برای اعضای پرمیوم فعال میشه که مانند ادیورز اینستاگرام هست. شما یک شورت ویدئو رو میبینید، دکمه ادیورز رو میزنید و مرتبط با اون موضوع شورت ویدئو خودتون رو آپلود میکنید و مخاطب میتونه ببینه که چه کسانی ادیورز اضافه کردن به شورت ویدئوش. آپدیت بعدی در مورد استفاده از صدا یا تصویر هوش مصنوعی هست که این نکته گفته شده که اگر صدای شخصی رو تغییر بدید یا تصویرش و صورتش رو و هدفتون مسخره کردن اون شخص باشه، یعنی به وسیله هوش مصنوعی این کار انجام بدید، اون شخص میتونه درخواست حذف ویدیو شما رو بکنه، یعنی استرایک بزنه. آپدیت بعدی برای اعضای پرمیوم هست که در آمریکا هستن. اگر در گوشی اندروید وقتی ویدیو رو تماشا میکنن 2 بار ضربه بزنن روی ویدیو، دکمه جامپ اهد رو میبینن که دقیقاً اونا رو به جایی از ویدیو میبره که میخوان مشاهده کنن، که از هوش مصنوعی و اطلاعات مخاطب استفاده میشه در این مورد که برای گوشی‌های iOS هم فعال خواهد شد. البته برای اعضای پرمیومی که در آمریکا هستن فعلا فعال شده. و آپدیت بعدی در مورد کاپی رایت کلیم صدا هست در ویدیو
که شما میتونید فقط آهنگ رو حذف کنید و صدای ویدیو باقی بمونه. مشکلی که یوتیوبرها داشتن برای رفع کپی رایت کلیم این بود که صدا هم همزمان با آهنگ حذف میشد. البته من تکنیکی رو آموزش میدادم که میتونستن این مشکل رو برطرف کنن. این بود که ریپلی سانگ رو میزدن و بعد که پروسس تموم میشد میرفتن از قسمت ادیت ویدیو صدای موزیک رو کم میکردن که این مشکل رو یوتیوب کلن حل کرده و الان ایریز سانگ رو که بزنن فقط موزیک حذف میشه و دیگه صدای ویدیو حذف نمیشه. نکته که باید در نظر داشته باشید این که زمان پروسس متفاوت هست، بستگی به تایم ویدیو شما و قسمتی که کپی رایت کلیم داره هست و این که کانال هایی که عضو YPP نیستن نمیتونن این تغییرات رو ذخیره کنن اگر ویدیوشون بیشتر از 100,000 تا ویو بخوره. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. اگر سوالی دارید در کامنت ها بپرسید. همچنین اگر RPM شما کاهش پیدا کرده ولی ویو شما مانند قبل هست، یعنی ثابت هست، افت نداشته، کانال شما مشکوک به invalid ترافیک یا ترافیک نامعتبر هست که میتونید این ویدیو رو در مورد ترافیک نامعتبر مشاهده کنید. اگر این ویدیو برای شما مفید بوده با لایک و سابسکرایب حمایت کنید.